خوش اومد به ویدیو جدید و خفن به همراه یار همیشگی من در ویدیوها فرشاد سایلنت. خوش اومدی. چه ویدیویی برامون دارم؟ برای چه ویدیویی برامون دارم؟ مثلا چه ویدیویی برات دارم؟ نه نمیدونم. نمیدونی؟ پس بذار آره ویدیو توضیح بدم. بچا این دفعه اومدیم تو همون لوکیشنی که ویسپر چالش رو رکورد کردیم ولی یه ویدیو متفاوت. این دفعه قرار من و فرشاد از هم دیگه سوال‌های جنجالی و جالب و باحال رو بپرسیم دیگه. قاطی پاتی هیچوس دیگه شروع کردی گفتی این دفعه من و فرشاد اومدیم از هم دیگه چیزایی باید تو ذهنم اومدیم من و فرشاد از هم دیگه سوال بپرسیم و همین دیگه. سوالایی که شاید خیلی‌ها دوست دارن بدونن هنوز نمیدونن. دقیقاً. هم فان، هم جنجالی، هم جدی، هم شوخی، هم جالب، هم دعوا. بفرمایید شما. ولی شما باید چیکار کنید؟ شما باید همین الان این ویدیو رو لایک کنید، ما رو سابسکرایب بکنید، فرشاد سایلنت کیوکسر و اینستاگراممون فرشاد سایلنت کیوکسر. باید همین الان فالو و سابسکرایب بکنید. البته لطف کنید اگه این کارو بکنید و میریم سراغ ویدیو. Let's do this. اول سوال پرسه. اول بزرگتر. خب پس بپرس. خب اولین سوالا رو کیوکسر دروغ نگیا. باش. خدا سوالای منو نبینی. سنگ میکنه و ببینم آخرش باید جواب بدم دیگه. تا حالا آدم معروفی رو از نزدیک دیدی؟ و اگر هم یعنی دیدی باید اینو دروغ بگم مثلا؟ نه یعنی منظورم بقیه سواله. حالا این زیاد تو کادری هستن؟ تو یه ذره اینورتر. آره نه اوکیه. آره خب اوکی. و اینکه اگر هم دیدی مثلا چه عکس العمل نشون دادی؟ مثلا گفتی مثلا یارو یا مثلا گفتی چه باحال مثلا فلان. آخرین بار که آدم معروف دیدیم که با هم فاطمه گل مقدس خانوم بود. کرکتر رو موقع مقدس خانوم بچه دیدیم دم همون زورلو سنتر همون شکلی همون لباس پیرن بلندا بعد تو زمستون پاها لو تاتی بعد بیم اینجوری میکرد همون جوری هرسی دلم میخواست خواهش کنم ولی من عاشق بازیش بودم. خیلی بازی نقشای هرسی واقعا سخت بازی کرد. نقشه مثبت آسونه بچه خوبی باشین ولی اینکه هرسی باشی و همه ازت بدشون. آره. ولی خب آخرین شخص معروفی که دیدمش و با هم حرف زدیم ابی بود. یعنی در حد چند ثانیه بکستیج کنسرت ابی بودم آره تو بودی. بکستیج کنسرت ابی یه سلام علیک کردیم با هم دیگه که باعث افتخار بود واقعا. همین. فرشاد سایلنت بفرمایید. به نظرت بین من و تو یا بین من و تو جدی کدوممون زودتر ازدواج میکنه؟ معلومه تو. چرا؟ برای که من هنوز 21 سالم. ولی جدی من میگم تو چون که شاید سنت بالاتر. آره این دلیل قانع کننده ایه ولی باز دلیل قانع کننده نیست، دلیل منطقی. اما یعنی منظورم که دلیل منطقیه به خاطر سن. ولی مثلا من چون پسرمو دارم 3 سال من کوچیک‌تره الان بچه هم داره 2 تا حتی. خب به نظرت کی ازدواج میکنه؟ به نظر من تو اول ولی نمیدونم. شایدم من شایدم تو. من قبلا که بچه بودم خیلی دوست داشتم سریع ازدواج کنم. مثلا تو 23-4 سالگی ازدواج کنم. مثلا 16-17 سالم بود که سریع بچه داشتم که دوست داشتم ازدواج کنم. نه جدی به این فکر می‌کردم که دوست داشتم سریع بچه داشتم که فاصله سنی خودم و بچه‌م زیاد نباشه. ولی بعدن که بزرگ شدم دیدم بابا خیلی حالا من مسئولیت‌ها. دقیقاً برعکس تو بودم. گفتم عمرن ازدواج کنم اصلا نمیخوام. ولی الان دارم فکر می‌کنم که باید یه غلطی کرد. آره. آماده یاره کیوکسر؟ چند تا از این بوتای پدر سوخته بس کن. چند تا از این بوتای یوف سن لورن داری؟ از این بوت کلاسیک خفنا. بذار بهش اصلا نمیتونه بشماره چند تا انقدر زیاده. ببین این بوتا یعنی داشتم از دبی می اومدم برو امیری ببین این بوتا رو ببین داره یا نه. آخرم خودش سفارش داد اومد من نگرفتم. فکر کنم بالای بین 12 تا 15 جفت. یا ابل 12 جفت. بعد مثلا 3 تاش یه رنگه 3-4 تاش مشکیه. رفته بودم دبی مال بعد رفتم تو نمایندگی یوف سن لورن بعد این قفسه رو چیده بود گفتم نگاه کموده آریا کیوکسر. یه سوال چالشی دارم. فرشاد سایلنت الان چند سالته جدی؟ 23. نه خدا وکیل 33 سال. اولین باری که فیلمای خوبی آقا قرار نبود این سواله. قرار نبود اولین باری که فیلمای
تابستون دیدی که بود. فیلمای و چی شد؟ منظورت کدوم فیلم هست؟ نمیدونم راجع به چی مثلا سوال فیلمای و چی شد چیه؟ تقریبا 16 اینا بود، 16 17. مطمئنی؟ آره پایین‌تر خونمون دیدم تو خیابون که ندیدم. اصفهان بود. آره اصفهان بود. من دوم دبیرستان بودم یه همچین چیزایی. به درس سگ مطمئنی؟ آره دوم دبیرستان. آره دیگه بابا من خود البته اون دورانی که فرشاد دوم دبیرستان بوده فکر کنم هنوز اینترنت اختراع نشده. ببین دقیقاً جدی فقط مثلا اون موقع گوشی موبایل داشتی انگار لامبورگینی سوار. یعنی هر کی اون سن موبایل داشت. من یه دونه سامسونگ داشتم درشو که باز می‌کردی آنتنش میومد توی من مام داشتن. آره آیفون خونه رو برد. حاجی یه نوکیایی بود کارت سیم کارت کامل می‌خورد. یعنی کارت کامل تلفن می‌خورد. قشنگ کارت تلفن می‌خورد. خب بگو ببینم آخرین دروغی که گفتی چی بوده و به کی بوده؟ هر مدلی حالا مصلحتی مثلا حسین عزیزی گفته کجایی مثلا چه تو خونه بودی الکی گفتی دارم لباس میپوشم برم. آخرین دروغی که گفتم صبح چی بود؟ نه شوخی میکنم یا مثلا حالا میگی صبح. به کوثر دروغ نگفتم. من فکر میکنم به کسی دیگه ای دروغ گفتم. مثلا یکی تکست داده دیدم جواب ندادم بعد دوباره تکست داده برای اینکه زاینشه گفتم وای ندیدم. ما نبینیم آجی ما گوشی تو دستمون یا تو جیبمون نباشه روی خط بگن را برو یه دست میکشیم خط یه سوال جالبه ولی شاید سخت باشه. یه رازی که کسی ندونه یا یه رازی که خانوادت ندونه، یه رازی که چه مثلا هرچی، حالا مثلا ممکنه یه چیزی باشه رفیقات رازه دیگه نه ممکنه مثلا رفیقات بدونن ولی خانوادت ندونه یا کلا هیچ کسی ندونه. یه راز، یه کاری، یه چیزی که راز بوده برات بگو. داری چیزی؟ آجی یه بار کارت مامانم گرفتم که برم یه پولی انتقال بدم مثلا در حد مثلا 100,000 تومان نمیدونم شهریه کلاسم بود چی بود یا آیپادم خریدم. نمیدونه مامانت حالا؟ نه الان مثلا این ویدیو رو ببینه ببین یا دقیق یادمه که رفتم از اون موقع فکر کنم اصلا کارت خانینا هم نبود همه جا نداشت. SMS نمیومد برای مامانه. SMS کجا اینترنت بانکینا اصلا وجود نداشت. آیپادا یادت نیست آیپاد اصلا دیگه آیپاد تولید نمیکنه. آیپاد من چرا فکرم داری میگی ایرپاد؟ نه آیپاد بیشتر از 200,000 تومان هم نمیداد دستگاه. 200,000 تومان هم نقد گرفتم رفتم همون آیپاد خریدم. انقدر حال داد. آره بعدم نفهمیدم مامان اگه این ویدیو رو دیدی حلالش یه دونه ایرپاد حلالش کنید لطفا. جبران برات یه آیفون برات. آره دیگه بعد بری اندازه همون دلار اون روز بیشتر سه حالا این داره برای مامانت بخری تا عدلش در بیاد. تو بانکدار نشدی. آماده یاره که اسباب بازی‌ها یا عروسک‌های بچگی تو داری هنوز؟ آره عروسک هم داشتی؟ خوبی؟ من بچه بودم یه تولد گرفتم و یکی از دوستای نزدیکم که بغل دستیم بود خب یه عروسک برام آورد. فکر کنم دوم دبستان بودم. یه عروسک برام آورد که اون عروسک رو مامانم هی بچه بودم جاش حرف میزد صدا مثلا میگفت سلام علیکم. بعد اون عروسکه یه جورایی خیلی بهش وابسته بودم از دوم دبستان. دیگه اون با من هنوز هست، یعنی تو بغلم نمیخوابه، تو بغل مامانم میخوابه. هنوز داری؟ ولی دارمش. بذار بیارم. آره بیار. این اون عروسکی ببین این قشنگ مثل داداشمه. نه بابا من اینو نمیدونستم. بعد وقتی هم که چیز میشه خجالت میکشه اینجوری. ولی چشاش انگار با آدم حرف میزنه قشنگ. حالا مامانم روش صحبت میکنه. بعد ببین اینو من یادمه که جاشم ریخته. آره دیگه موهاش ریخته بعد موهاش اینا رو درست کنم. ولی واقعا عین آدم واقعی دوستش دارم. بعد اون موقعی که ارزشمنده که میگن اون موقعی که دلار 900 تومن بود 1000 تومن بود مامانم رفت برای این کفش خرید. یه کفش نینی بچه خرید 30-40 هزار تومن. نه بابا
و مثلا من جوراب می‌خریدم 50 تا تک مظلومی خیلی، ولی اینو واقعا من خیلی بعد مامانم براشون لباس میدوزه و میبافه و اصلا همیشه این با ما همه جا خیلی باحال بود. تا دوم راهنمایی من بغل می‌کردم مثلا تو پیش خودم می‌خوندم جا بابا میگفت پسر خجالت بکش. نه اسمش هم شیچیه. شیچی اسم چینی داره، مامانم گذاشته بود. بدترین زمانی که تلفن بدترین تایمی که تلفن زنگ خورد به غیر از اون خوبی؟ آره وسط گیم من زمانی که مثلا ورد آف وارکرافت بازی می‌کردم رید میرفتیم، خب مثلا هر فایت هر باسی 20 تا 25 دقیقه طول می‌کشه. بعد تلفنت زنگ می‌خوره مثلا یهو هم می‌بینی از طرف یه چیز مهمه ببین موس و کیبورد دستتو نمیتونی برداری از توش توی ورد آف وارکرافت وقتی داری باس میزنی، چون یه فیل 20 نفر رو ان کردی. یعنی بدترین زمان همون موقع بجز. حالا من یه بار یکی گفت شماره‌مو بزن تو گوشیت که چیز کنم، مثلا شماره‌مو داشته باشی بعداً به مثلا پیام مسیج بدین. گفتم وای گوشیم خاموشه الان، همون لحظه گوشیم زنگ خورد. ولی دیگه خب یارو فهمید که اینم یکی از همون دروغات بود. آره راست میگه. دقیقاً شده که توی زندگیت یه پشیمونی، یعنی مثلا از یه چیزی پشیمون شده باشی یا مثلا یه چه میدونم یه کاری کردی مثلا بعدش بگی که مثلا اصلا کاش این کارو نمی‌کردم. آره من یادم بچه بودم، دختر پسر زیاد بودیم توی جای تو محله‌ای که من بودم، دختر پسر بودیم بچه بازی می‌کردیم مثلا برای دوم سوم دبستان بودم. بعد یه دختره بود، یه دونه فقط؟ نه یکی همون دخترها یک آره به من گفتش که بعد مثلا دختر چیزی هم بود کسی مثلا پسرا زیاد محلش بعد منم تحت تاثیر این پسرا قرار گرفته بودم. یه دختر من گفت چقدر خوشگل و باحالی، بعد منم مثل بیشورا گفتم باشه ولی به تو چه؟ نه بابا آره بعد ببین من چند سالتون؟ دوم سوم دبستان. بعد مثلا آدمی نبودم که تحت تاثیر آدمای دوره قرار میگیری، مثلا اینا گفتن نباید محل بدی به کسی و اینا. بعد من از شاید باورت نشه ولی از اون سال تا به امروز همیشه این یادم میفته یهو مثلا اینجوری میکنم میگم که چه آره زشت و حالا ممکنه الان ویدیو تو رو ببینم و هیچ وقتم پیداش نکردم مثلا که بگم بابا ببخشید شرمنده سلام 100% ممکنه ویدیو رو ببینه. اگه البته دیدی که دیگه ببخشید. اگه این ویدیو رو میبینی منظور آریا این بوده که به تو چه. آره خیلی ناراحت هر وقت یادم میفته جزو خاطره، چون من اصلا همچین آدمی نیستم ولی خب بچه بودم. آره دیگه دوم دبستان. بدترین و بهترین هدیه‌ای که گرفتی؟ ببین بدترین هدیه دنیا گله. کی گرفتی؟ گل بیهوده ترین و مسخره ترین نظر شخصی منه نگید وای بی احساس جرت میدن. گل خیلی چرت و پرته. شما اگه اونو چه میدونم یه دستبندی چیز یادگاری برای طرف بگیرید خیلی با ارزش تره تا اون گله که بعد خوش میشه بندازه تو جو. بهترینش چی؟ زمانی که آیفون 6s اومد مامانم آیفون 6s و من از آیفون 6s تا همین آیفون 12 که پارسال خریدم هیچ گوشی دیگه عوض نکردم. یعنی ترک خورده بود من ازش استفاده می‌کردم. حالا می‌دونید همه میگفتن پسری تو چرا روز گلد صورتی خریدی فلان اینا. رفتم موبایل فروشی گفتم که من آیفون 6s می‌خوام اینا. گفت فقط همین یه رنگ مونده همین یه دونه است. ولی خوشگل جهنم بده من می‌خوام همین الان. میگم مامانم وای خریدم 3 میلیون 3 میلیون تومان اون موقع میتونستی آیفون سال رو بخری. دقیقاً 3 تا چیزی که خیلی بهت استرس میده. یک ایمیل های یوتیوب اصلا این دیلینگ جیمیل که میاد با سکته میکنی. یعنی یوتیوب یا یه چیز دریوری برات ایمیل کرده یا یه چیز افتضاح. آره. یا کپی رایت یا استرایک یا مانیتایز ویدیو یا اج ریستریکتد اینا بداست. دقیقاً. یکی هم خود یوتیوب کلن ایده ویدیو آره استرس ویدیو خود این یوتیوب که انقدر رو هواه نمیدونم آینده
آره آینده خیلی خیلی نمیدونم چی میشه. خوبه منطقی خوبه، آینده منطقی. که واقعا همه منم استرس شدم. شغل رویاییت غیر از یوتیوب دوست داشتی چی کارشی فرشاد سایلنت؟ فکر کنم یوتیوب اصلا نبود. هیچ نمیدونم اصلا چیزی به اسم یوتیوب وجود نداره و مدلینگ هم نبود. چی کار می‌خواستی بشی؟ من چون خیلی به برنامه نویسی علاقه، یعنی عاشق کد زدن و اینا بودم که براتم گفتم رفتم ترم اول دانشگاه انقدر بلد بودم که یارو شروع کرد درس دادن، مثلا من خیلی سطحم بالاتر بود، گفتم استاد من دیگه کلاس نمیام و اینا، چون جلسه اول می‌خواست یه برنامه بنویسید که دو تا عدد رو با هم جمع کنه جنگولک بازی. بعد من یه برنامه نوشتم 2 معادل 2 مجهول رو حل می‌کرد، پشماش ریخته بود. گفت دیگه نمیخواد بیای سر. خلاصه دوست داشتم که برنامه نویس بشم، مخصوصا توی زمینه مثلا گیمینگ و اپ موبایل. بلدی حالا برنامه نویسی؟ بلد بودم، الان یادم رفت. ایول اینجوری پس رفتی استاد رو. آخرین باری که به یه چیزی حسودیت شده چه موقعی باری بوده؟ که به یه چیزی حسودیم شد. حالا این گود وی ها، یعنی مثلا ممکنه نه که مثلا نه خاک تو سرش آشغال، مثلا منظورم نه همین یه برج جدید اینجا ساخته شده که یه خونه یارویی خریده، خونه 3 خوابه خیلی خفن و اینا. بعد اصلا رفتم گفتم چه خونه خریده. هتل و آپارتمان اینا که هر روز میان خونه‌تو تمیز می‌کنن، این ملکه رو خریده با امکانات هتل. فکر کنید خونه‌تون امکانات یه هتل 5 ستاره رو داشته باشه. یه سوال سخت و چالشی و باید کاملا رکبه‌ای. آره اوکی بگو. آره کونت باره. چیه من رو مخته؟ بدترین چیزی که، یعنی تنها و بدترین چیزی که آریا کیوکسر رو مخه میدونید چیه؟ سلطان آیه است. یعنی مثلا چه هم یه اتفاق هنوز نیفتاده، هنوز نه به باره نه به داره، اینجوری نمیشه بردن. اوه نه دیگه فایده نه، دیگه نمیشه، دیگه اصلا هم چیزی امکان نداره. بهش میگم او پدر سوخته وایسا بذار ببینیم چی میشه، اصلا چی شده. همه میگن اگه دوست داشتی یه دونه سوپر پاور داشتی چی بود؟ مثلا دوست داشتی چیکار کنی؟ چی یه چیز باحال سوپر پاور دوست داشتم. نامرئی و پروازو نگو. دقیقاً می‌خواستم بگم یا ذهن خونی. آره یه چیز باحال بگو. دوست داشتم جاودانه باشی. خیلی عالی. این خبره و همین سن بمونه. همین سن مثل همین ومپایرها دیگه، مثلا هیچ وقت پیر نمیشن. جدی چه حالی میده. مثلا بهترین سوپر پاور. حالا مثلا به نظر آدمو تنبل نمی‌کرد؟ چون من یه مصاحبه دیده بودم. نه من یه مصاحبه دیده بودم که اینو پرسیده بود، بعد طرف میگفت که نه دوست دارم مثلا همون قد که باید عمر کنم چون مثلا دیگه هیچ تلاشی نمی‌کنی که آقا مثلا عمر من داره میذاره بدوام برام پولدار شم کارهای خفن بکنم اینا، اینجوری تنبل میشی میگی خب حالا من که جاودانم ول کن حالا سال دیگه قرن دیگه. اون که بخوای تو میتونی جاودانه باشی ولی بدبخت باشی، بالاخره باید یه غلطی بکنی. آره دیگه به نظرم بهترین حالت جاودانه. چون مثلا زنده بخونی که چی حالا تازه اصلا اعصابت خورد میشه. دقیقاً. یا مثلا تا چقدر میخوای هی نامرئی چی کار نامرئی دزدی کنی یا نامرئی خوبی. تو نظرم تو چی؟ منم همین جاودانه رو بخوام تکراری نگم احساسیش میخوای بکنم. دوست داشتم که مثلا یه قدرتی داشتم، یه کاری میکردم هر کی مثلا مریض بود یا بیماری لاعلاج داشت نیش کنم خوب شه. حال میداد نه؟ حس خوبی هم به دست میداد. یکی از عزیزان آدمی. دقیقاً احساسی شد. بچه‌ها دمتون گرم، مرسی از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. یادتون نره که حتما منو فرشاد تو اینستاگرام فالو بکنید و تو یوتیوب همین الان که الان داری میبینی پایین سابسکرایب جفتمون رو بزنید، سابسکرایب بکنید، ایده های خفنی اگه سراغ دارید برامون تو کامنت ها بنویسید، ویدیو رو لایک بکنید، منتظر ویدیوهای جدیدم باشید. آره ویدیو خفن در راه. دقیقاً. دوستتون داریم خیلی زیاد. خودتون باشید با ویدیوهای خفن‌تر برمیگردیم. نظر چیه فرشاد سایلنت؟ نظرم مثبته. برو بریم. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی میبینیمتون. پیس اوت. این